دوستان عزیزم سلام. به کانال گذر قصه ها، در واقع به کانال خودتون بسیار خوش آمدید. امروز با داستان نحوه آشنایی جلال آل احمد با سیمین دانشور با شما همراه خواهیم بود. اگر می‌خواهید از شنیدن این داستان لذت ببرید، تا پایان این ویدیو همراه من باشید. سیمین دانشور در 8 اردیبهشت 1300 خورشیدی در شیراز زاده شد و او اولین فرزند محمد علی دانشور که پزشک بود و قمرالسلطنه حکمت مدیر هنرستان دخترانه و نقاش بود. او از کودکی با اشعار حافظ و سعدی و آثار نویسندگان ادبیات کلاسیک ایران نظیر خسرو و بیهقی آشنا شد. سیمین دانشور اشتیاق فراوانی به کتابخوانی داشت و به زبان انگلیسی هم مسلط بود. او اولین مقاله‌اش را با نام زمستان بی‌شباهت به زندگی ما نیست در سال 1316 در نشریه محلی چاپ کرد و در امتحان نهایی دیپلم شاگرد اول کل کشور شد و به تهران آمد و در 20 سالگی پدرش محمد علی دانشور درگذشت و مادرش هم به تهران آمد. با اینکه از نظر مالی مشکلی نداشتند، سیمین تصمیم گرفت کار کند. در سال 1320 به عنوان معاون اداره تبلیغات خارجی در رادیو تهران استخدام شد. جلال آل احمد جلال آل احمد در 11 آذر 1302 در خانواده مذهبی در تهران به دنیا آمد. وی پسر طالقانی بود. دوران کودکی و نوجوانی جلال آل احمد در نوعی رفاه اشرافی روحانیت گذشت. پس از دوران دبستان، پدر جلال، سید محمود طالقانی به او اجازه درس خواندن را نداد، اما او تسلیم خواست پدر نشد. آل احمد در 20 سالگی به دلیل خواست پدرش راهی نجف می شود تا درس طلبگی بیاموزد و به نوعی راه پدرش را ادامه دهد. ولی وی پس از 3 ماه به تهران بازگشت. ولی در راه بازگشت از نجف در خصوص بسیاری از احکام شیعیان دچار شک و تردید شده بود. به سبب کشش او به جریان روشنفکری پدرش او را از خانه بیرون کرد. در سال 1322 وارد دانشسرای عالی تهران شد و در رشته زبان و ادبیات فارسی فارغ التحصیل شد. نحوه آشنایی جلال آل احمد با سیمین دانشور در اتوبوس بود. خود دانشور از آن سفر به اختصار یاد کرده و او را در مقاله کوتاه به نام شوهر من جلال می نویسد. جلال و من همدیگر را در سفری از شیراز به تهران در بهار 1327 یافتیم و به هم دل بستیم. سوار اتوبوس شدیم که یک آقای بسیار مؤدب و خوش‌تیپ بلند شد و جایش را به من داد و بعد تا تهران درباره کتاب، نویسندگی و نویسنده ها حرف زدیم. و چند وقت بعد تصمیم به ازدواج گرفتیم و پدر جلال مخالفت کرد و تا 10 سال به خانه ما نیامد. 4 سال بعد از این ازدواج سیمین دانشور برای یک بورس تحصیلی به آمریکا می رود. نامه‌های بسیار عاشقانه این 2 نفر به همدیگر در آن دوره الان تبدیل به کتاب شده است. سیمین میگوید شوهر من هیچ وقت در خانه از غذا یا تمیز بودن پیراهن یا شلوارش ایراد نمی گرفت. وقت کار به شدت آشفته و عصبی می شد، اما در اوقات فراغت با آرامشی کم نظیر به گلهای باغچه آب می دهد و حیات را آبپاشی می کند. او تا لحظه مرگ انگشتر خود و آقای جلال آل احمد را از دست خود دور نکرد. جلال آل احمد و سیمین به مدت 20 سال با یکدیگر زندگی کردند و پس از جلال آل احمد سیمین هیچ وقت ازدواج نکرد و در نهایت در سال 1348 جلال آل احمد درگذشت و آنها هیچ وقت بچه‌دار نشدند. و سیمین دانشور هم در سال 1390 به دلیل کهولت سن و ذات‌الریه در سن 90 سالگی درگذشت. خب دوستان عزیزم، ممنونم که تا انتهای حکایت با من همراه بودید و امیدوارم از شنیدن این قصه لذت برده باشید.
اگر دوست دارید حکایت‌ها و داستان‌های جذاب و دلنشین من رو ببینید، ممنون میشم که کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید و نظر خودتون رو درباره این حکایت برای من کامنت کنید و بقیه ویدیوهای قصه ها و حکایت های من رو در گوشه صفحه ببینید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.